رحیم با سلام خدمت بسم الله الرحمن الرحیم. با سلام خدمت شما دوستان عزیز، همراهان گرامی. خیر مقدم میگم به عزیزانی که تازه به جمع خانوادگی کانال بی مریم پیوستین. با ما باشید و بمانید و حمایتمون کنید. بازم یه شب دیگه و یه شب نشینی دیگه مهمان خانه هاتون شدیم. شخصی اطرافتونه که میتونه همسرتون باشه، همکارتون باشه، فامیلتون باشه، یا دوست یا شریک احساسیتون. حالا یه سری پنهان کاری ها کرده، البته به نفع شماست. کاری کرده که به زودی حقایقی رو میشه و همین که باعث خوشحالیتون میشه، هم یک سورپرایز بسیار عالی براتون با وجود میاد، همین که خوشحالی و شادمانی بسیار خوبی رو به همراه میاره. برای بعضیاتون دیده میشه که در حین خرید و فروش هستین، خرید و فروش ملک، خونه، مغازه یا هر گونه معامله دیگری که به صلاح هست انجام دادنش. بعضیاتون تردید در این مسیر معامله ها دارین که میترسین آیا نکنه این معامله انجام بشه و خدای نکرده ضرر زیانی برام ایجاد بشه. نه، اتفاقا الان دقیقاً زمان مناسبی است برای همین معاملاتی که در پیش رو هست یا همین برنامه هایی که الان تو انجامش هستین. از 1 تا 3 وعده زمانی دیگه یک منفعت بسیار عالی برای شما ایجاد میشه، یک سود خوبی برای شما حاصل میشه که بر اساس تلاش و زحمات خودتون، اول کمک خداوند، دوم تلاش و زحمات خودتون هستش. دیدار و ملاقاتی در پیش رو دارید که برای شما بسیار عالی میبینمش.